با نام خداوند بخشاینده و بی‌اندازه مهربان، با نام خداوندی که آدم آفرید، سخن گفتن اندر زبان آفرید. سلام و درود سرشار از عشق و محبت نثار همه شما پدران و مادران، برادران و خواهران، دوستان بی نهایت عزیز و ارجمند عالی قدر. قدم‌های مبارک شما را به این درگاه پر از نور و ضیا، به این درگاهی که سرشار از عشق و محبت و شادی هاست، خوش آمدید و خیر مقدم می‌گوییم. دل داده بود در بر دلدار در این شب، دل داده بود در بر دلدار در این شب، پیوسته برند لذت دیدار در این شب. پرفیض عجب بزمگه شام عروسی، داماد بود هم نفس یار در این شب. داماد عروسی نازنین، این لحظه های عمری ما و شما سراپا غنیمت هستند. در اینجا پدران و مادران حضور دارند و همه ما خوب میدانیم که وقتی که انسان پدر خود را، مادر خود را، برادر و خواهر خود را از دست میدهد، آن زمان درک میکند که آن انسان انسانی خوب بود و امروز در کنار ما است. در زندگی قدر همدیگر را بدانید، از همدیگر دلمانده و ناراحت نگردید. شاعری میگوید یکی درد و یکی درمان پسندد، یکی وصل و یکی هجران پسندد. من از درمان و درد و وصل و هجران پسندم آن چرا جانان پسندد. میگوید یک انسان درد میخواهد، یک انسان درمان میخواهد، یک انسان دیدار میخواهد، یک انسان مثل همین روز وصال میخواهد. لیکن از همه همین ها من همانی را دوست می‌دارم که خداوند برای من خواسته است. زندگی پستی دارد، بلندی دارد، هستی دارد، نیستی دارد. در همه حالتهای زندگی صبر کنید، زیرا هر یک غم در پیش خود شادی دارد. پدر و مادر، برادر و خواهر، خویشان و تباران و نزدیکان خود را دوست دارید، عزت و احترام کنید، دعای نیک مادران خود را بگیرید. شاعر میگوید بهار آمد، بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان و چشم روی مادر، نمی ارزد هزاران نوده گل و یک تار سفید موی مادر. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی، ترک ما کردی و با خاک هماغوش شدی. خانه را نور اگر باز رخسار تو بود، ای چراغ دل من از چه تو خاموش شدی. سرمایه زندگی مادر نشود، هیچ مهر به مهر او برابر نشود. نه عمه و نه خاله و نه ینگه ما، یک ذره خاک پای مادر نشود. یک افکوبه بلند میزنیم به خاطر همه پدران مادران و این لحظه های خانواده و خوشبختی. از درگاه خداوند تمنای آمده دارم که همین داماد عروس نازنین را عمری دراز، سربلندی و خانواده نصیب بگرداند و فرزندان صالح و با ایمان را نصیب بگرداند. تشکر زیاد. بار دیگر این لحظه های خانواده و خوشبختی مبارک باشد.